سلام دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون عالی باشه. من هانیه هستم، یک آشپز خانگی که دستورالعمل‌هایی که بارها امتحان کردم رو با شما به اشتراک میذارم. پس با خیال راحت همه دستورات رو درست کنید و لذت ببرید. این نونهایی که میبینید با هویج، بدون فر و توی تابه درست شدن. بافت و طعمشون عالیه، مطمئنم که عاشقش میشید. بیایید بدون معطلی به سراغ درست کردن این نون هویج های بی نهایت خوشمزه بریم. برای شروع، برای درست کردن خمیر، یک لیوان آب ولرم رو به همراه یک قاشق چایخوری سرصاف مخمر و یک قاشق چایخوری شکر با هم ترکیب میکنیم. حالا یک عدد تخم مرغ کوچیک رو هم اضافه میکنیم و کمی هم میزنیم. در نهایت هم 3 لیوان آرد رو به همراه نصف قاشق چایخوری نمک به مواد اضافه میکنیم و هم میزنیم تا خمیر وسط ظرف جمع بشه. بعد از اینکه خمیر وسط ظرف جمع شد، با دست شروع به ورز دادن می‌کنیم. از اونجایی که خمیر من بیش از حد شل و چسبنده است، یک قاشق سرپر آرد رو کم کم بهش اضافه می‌کنم و ورز میدم تا کامل به خورد خمیر بره و به اون بافتی که میخوام برسه. بعد از اینکه به این بافت رسید، حالا اندازه یک قاشق چایخوری کره نرم شده رو یا معادل 15 گرم کره رو به خمیر اضافه میکنم و ورز میدم تا کره کاملا به خورد خمیر بره. در حین ورز دادن خمیر، همینطور که توی ویدیوهای قبلی گفتم، خمیرمون شل و چسبنده میشه که این کاملا طبیعیه. به ورز دادن ادامه بدید تا کامل چسبندگیش از بین بره. به هیچ عنوان آرد اضافه نکنید. اگر ورز دادن براتون سخت بود، به این شکل به خمیر ضربه بزنید تا چسبندگی اون کاملا گرفته بشه. در نهایت به این خمیر میرسیم که در عین اینکه نرم و لطیفه، به دست تمیز هم نمیچسبه. حالا سطح کار رو کمی آرد پاشی میکنیم و خمیرمون رو قرار میدیم. خمیری که خوب ورز خورده باشه، بافتش به همین خوبی میشه. حالا خمیرمون رو به 4 قسمت تقسیم میکنیم و هر قسمت رو چونه میکنیم. کف یه ظرف رو آرد میپاشیم و خمیرها رو داخلش قرار میدیم. روی چونه های خمیر رو هم کمی آرد میپاشیم و با نایلون روشون رو میپوشونیم. برای 15 دقیقه بهشون استراحت میدیم. در این فاصله 2 عدد هویج بزرگ رو با رنده ریز رنده میکنیم.
هویج‌های رنده شده‌مون رو کنار میذاریم و حالا توی یه ظرف مناسب 50 گرم کره رو ذوب میکنیم. بعد از اینکه کره رو ذوب کردیم، 1/4 تا 1/3 لیوان روغن مایع رو بهش اضافه میکنیم و با تکون دادن ظرف با هم ترکیبشون میکنیم. کره های ذوب شده رو هم کنار دستمون میذاریم. حالا میریم سراغ خمیرها. سطح کارمون رو آردپاشی میکنیم و خمیر رو باز میکنیم. خمیرمون رو به قطر کمتر از نیم سانت باز میکنیم. بعد از اینکه خمیر رو باز کردیم، حالا حسابی سطحش رو روغن کاری میکنیم. بعد هم خمیر رو با یک لایه هویج رنده شده میپوشونیم. حالا یک قسمت دیگه از خمیر رو که باز کردیم روی هویج‌ها قرار میدیم. از اطراف میکشیمش که با هم اندازه بشن و بعد هم تمام سطحش رو فشار میدیم تا لایه ها کمی به هم بچسبن. اگر بتونید خمیر رو به شکل یک مستطیل در بیارید خیلی بهتره. حالا خمیر رو به برش های 2 تا 3 سانتی تقسیم میکنیم و روی این برش ها رو هم با کره ذوب شده چرب میکنیم. حالا به این شکل که میبینید شروع به رول کردن خمیر میکنیم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید تا اولین نفری باشید که آموزش های جدید رو دریافت میکنه. حالا سطح کار رو مجدد آردپاشی میکنیم و 2 تا چونه دیگه خمیر رو هم به همین شکل آماده میکنیم. در نهایت که خمیرهامون به این شکل آماده شد، روشون رو میپوشونیم و 10 دقیقه بهشون استراحت میدیم. بعد از این زمان سطح کار رو کمی آردپاشی میکنیم و هر کدوم از خمیرها رو با دست یا با کمک وردنه باز میکنیم. حالا سطح تابه‌ای که از قبل روی شعله کم گذاشتیم و داغ شده رو خیلی کم چرب میکنیم و خمیر که باز کردیم رو داخلش قرار میدیم. زمانی که یک طرفش پخت و خواستین برش گردونید، خیلی کم سطح روش رو چرب کنید و بعد برش گردونید تا سمت دیگش هم بپزه. میتونید هر سمت رو 2 بار بپزید.
به همین شکل و به همین راحتی همه نونهامون رو میپزیم. در نهایت به همین راحتی و به همین قشنگی نون هویجای خوشگل و خوشمزمون آماده میشن. بهتره که اونها رو گرم سرو کنید، چون اگر بمونه مخصوصا داخل یخچال بافتش کمی سفت میشه. این نونها واقعا خوشمزن و همینطور که دیدید خیلی راحت درست میشن. امیدوارم که از این آموزش حسابی لذت برده باشید. لحظاتتون خوش. خدا نگهدار.